حج فرضی رفتگی می شود که به جای مادرم حج فرضی روم و برای خودم عمره کنم در یک سفر. به نام مادرش حج می روند، در همون سفر گفتن میتونم به نام خودم عمره بکنم. بعد برادر عزیز، وقتی که شما از نام مادرتان به حج میرید، یک بار همون حج تمتع باشد. حج تمتع عبارت از عمره و حج است. هر دوش از نام مادرتان کنید. بعد وقتی که شما از نام مادر میکنید خاصتا، یعنی با مقصدی ثواب رسانیدن به مادر یا با مقصدی ادا کردن قرض مادر روید، الله تعالی برای شما همون عمره و حجی که کردید کاملا ثوابش رو به شما میدهد و همون به مادرتون هم میده. الله تعالی پینجا نه پینجا نمیکنه. چی در کار شما عمرش به نام خودتان میکنید و حجش هر دوش هم به نام مادرتان کردن گیرید، الله تعالی هم اجری حج میتید به شما، هم اجری عمره رو، و از اجر ثواب شما کم نکرده به مادرتان میدین. هم ادای قرض مادر است و هم نیکی به مادر است که الله تعالی و بالوالدین احسانا، به پدر و مادر نیکی کن. یا آدم آمده گفت که یا رسول الله من احق الناس بحسن صحبتی، کی سزاوارترین مردم به معامله خوبی من، یعنی از همه به کی معامله خوب کنم در دنیا؟ همین خوشرو داشته باشید، چقچق باشید، چهره شاد داشته باشید، یگان اوقاتی به مزه یافتید و همون قطعی دوستتان خوردنی میشید کو. همین هم صحبتی سزاوارترین آدم به نیکی من کیست؟ گفتن که امک، مادرت. یعنی از همه آدم در دنیا خرسان میکنم، گفته اگر حرکت کنید همون باید مادرتان باشد. حاضر همین عکسش شده است. با یار و دوست خرسندی، چهره کشاد، با مادر دادزنی قبول نه، اطاعت نیست. مادر کتی ممکن یک با میخوره. از همه سزاوارترین مردم به صحبت من کیست؟ گفتن مادرت. سپس کی؟ سپس مادرت. سپس کی؟ سپس مادرت. گفتن 3 مراتبه. سپس کی؟ گفت سپس پدرت. گفتن یعنی اینجا بسیار عملی بزرگ کرد. بنابراین های عمل تقسیم نکنه. در حج تمتع مثلا یا حج قارین، قیران یعنی قرنه بین الحج و العمرتی، بین حج و عمره قرینه کرده است، همسایه کرده است، هر چی کرده است. تمتع حج و عمره کرده است، در مابینش تمتع کرده، لذت برده است. قیران عذابش سخت‌تر. حج مفرید یعنی حج خالی، هر سشم باید از نام همون گذشته شود. خب حج کردید، عمره کردید، حج تمام شد. من امروز حج تمام شد. شما میخوای عمره کنید مثلا. اصلا یعنی بهترین عبادت آن عبادتی که به هدی پیغمبر صلی الله علیه وسلم موافقت کند. خیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم. بهترین راه و رویش، بهترین عبادت این عبادت کردن الله تعالی طبق سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم. پیغمبر علیه السلام 4 مراتبه به عمره آمدن بعدی اسلام، یعنی بعدی هجرتشان. یگان مراتبه همین سفرها در یک سفر دو عمره نکردن. بیا یک طایف رفته بیم، بیا مسجد عایشه رفته بیم، یا یک برایم حلال در آمده با یکی دیگه عمره کنیم، نکردن. حالا که بهترین عملها رو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجرا میکردن. حتی حضرت عایشه گفتن که یا رسول الله، الله تعالی گناههای اولین و آخرین شما رو بخشیدگی است. یعنی پیامبر صلی الله علیه و آله معصوم از گناه هستند. با رفت و یگان خطاگی اگر صادر شده ماندم پیشگی بخشیده شدگی است. عذاب نیست. و پیامبر صلی الله علیه و آله جزا نیست. برای چی خودتون عذاب داده اینقدر نمازی طولانی میخواین؟ پایهای پیامبر صلی الله علیه و سلم ورم میکرد. اگر 5 ساعت در یک جا راست ایستید پاتون ورم میکنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم به درجه نماز تهجد میخونن که قدمهایشان ورم میکرد. و حضرت عایشه مهربانی میکردن، میگفتن که آخر شما چی در کار؟ ما که آدمای گناهکار، ما نماز خوانیم، ما عبادت نیم، شما خاروید. گفتن که افلا اکون عبدا شکورا،
مگر بنده شکرگزار و سپاسگزار نشوم؟ اینقدر نعمتی بزرگ داده است، شکر نکنم به نعمتش؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم در همه عملها بهترینش را اجرا میکردند. بنابراین یگان حتی در حجشون هم آمدند، حج قیران کردند و گفتند که اگر من همراه هم شترها رو نمی آوردم من حج تمتع میکردم. و آدم ها را که همراهش گوسفند و شتر آوردگی بود آنها را امر کردند که حجشون به حج تمتع تبدیل دهند، خواه حج افراد باشد خواه حج قارین باشد، اونها امر کردن که تمتع به تبدیل دید. من هم همین خیل میکردم. اگر من از مدینه یا از دیگر جا از یمن مالی خود را نمی آوردم، یعنی لما سقط الهدیه، هدی خود را نمی آوردم، هدی یعنی قربانی که برای مکه آورده میشه، اگر نمی آوردم منم تمتع میکردم. ببینید در همین عبادت هم پیامبر صلی الله علیه و آله هم حج کردن هم عمره کردن، لیکن یک بار بیرون به برآمده از نو کردن، از نو یک دیگه اضافتا نکردن. در یک سفر یک عمره کفایه است. اصلا مقصد شما چیست؟ یعنی مقصد همین حاجی، مثلا من با بعضی ها میگم که ما در یک روز 10 مراتب عمره کردیم یا 5 مراتب عمره کردیم، رفتین اومدین. خب مقصد شما چیست از این کار؟ اگر ثواب باشد، ولی ما نمیگویم این کار منع نمیگویم. یعنی رفتن به مسجد عایشه از اونجا نیت کرده آمده عمره کردن، این کار گناه نمیگویم. لیکن مقصد شما چیه همین کارو؟ ثواب؟ اگر مقصدتون ثواب باشد و اجری عظیم باشد، شما فرامده طواف کنید. تا یک آدم مسجد عایشه رفته آمده نشه، شما ممکن 3-4 مراتب طواف میکنید. تا می بیاد و طواف میکند 5 مراتب، تا صفا و مروه میکند 7 مراتب شاید شما طواف کنید، شاید 10 مراتب طواف کنید. ثواب طواف بهتر از این ثواب همین عمره که به مسجد عایشه رفتم. فقط مشکلی مردم چی است؟ هم رفت من نرفتم، هم رفت اومده است و دست میکن. آخه این بیچاره مردم اکثری آنها از شریعت بیخبر هستند. اگر همه اینها طبق شریعت حج میکردند، امروز دین مقدس اسلام عزیز بود، امروز مسلمان خار نبود. چخیلی که ما در ابتدای صحبت ها سخنی یک مستشرق کافر را گفتیم که او میگفت که ویل للمسلمین اذا لم یدرک الحج، ویل بر مسلمان ها اگر مقصود حج را نفهمند، فلسفه حج را اگر نفهمند، وای بر حالشان. رفتن آمدن حج چی گویم؟ اینجا ستون ها بسیار بوده است، اونجا پاملداری ها هم قدر بوده است، اونجا سنت نمیخوانده است، همین چیزایی گرفته آمدیان. سنت نخوانده است در نظری تو نهایتش من به سوال دست که ما حنفی هستیم، در مذهب ما سنت رو میخوانن، در دیگر مذهب سنت رو نمیخوانن. در تمام مذهب سنت هست، تمام مذهب سنت میخوانن. شما چی خیلی خلاصه برآوری کردید؟ در تمام مذهب سنت هست، این فقط در مذهب امام ابو حنیفه نیست. در مذهب ما سنت هست، در مذهب آنها نیست. و این گپ از کجا افتید؟ شاید در مذهب دیگرها سنت بسیارتر باشد نسبت به مذهب ما. برای همین وای بر حال مسلمان ها اگر حج را درک نکردن، مقصود حج چیست، برای چی به حج آمدن، همین نفهمیده آمدن. باید به 1000 کس تاقیچه خریم، به 2000 کس تسبیح خریم، تسبیح های کیتایسکی مدین این چین نویستگی، همش از چین آمدگی است. فکر و خیال خریدنی چی همین هدیه ها در زمان ما عجیب بود. با سالهای 2000 آدما اگر تلفن پیدا کنن، تلفن کردن میگفتن که ارتیست خبر کردی به توی به حاجی تویی، ارتیست میگفتن. حاجی تویی با چی میشد؟ دنگر و دنگر. اینو برای چی حج کردن؟ اینو مقصد حج نفهمیدن. بنابراین اون مستشرق میگوید که وای بر حال مسلمان ها اگر مضمون و مقصود حج را نفهمیدن، وای بر حال غیر مسلمان ها اگر فهمند.
اگر فهمن وای. چون که اگر شما درس های سیرت را گوش کرده باشید، تاریخ اسلام را، پیش از آن که پیامبر صلی الله علیه وسلم به مدینه منوره هجرت کنند، 2 سال در حج حاجی های مدینه را دعوت کردند. حج بود. حج سال 9 هجری فرض شد در اسلام، پیش از وفات پیامبر صلی الله علیه وسلم 1 سال پیش. لیکن حج از زمان ابراهیم علیه السلام بود. حتی حضرت آدم حج کردگی هستند و تمامی پیامبرانی که بعد آدم به دنیا آمدن همه حج کردگی هستند، غیر 3-4 نفر را بعضی حدیث ها استثناء کرده است. حج بود لیکن به طریقی شرعی نبود، یعنی کمتر بدعت و خرافات ها در آمدگی بود. روزهاش تغییر داده بودند، جایهاش جاهل ها تغییر داده بودند، لیکن از زمان حضرت ابراهیم حق بود. خلاصه اهل مدینه به حج می آمدن. پیامبر صلی الله علیه و سال اول 12 نفر را دعوت کردن. سال اول یک چند نفر را، 6 نفر تقریبا. سال نوبتی 12 نفر را. سال نوبتی 73 نفر را. همین 73 نفر سبب شد که مدینه منوره مسلمانی شد و پیامبر صلی الله علیه و همراه صحابه ها به مدینه هجرت کردند و اسلام از مدینه پهن شد. یکی از سببهای عظیمش همین حج است. حالا اگر مثلا رسانه ها 1.5 میلیون میگوید، این بسیار خنده آور است. مثلا 15 میلیون آدم اگر حج کردگی باشد در همین سال، تصور کنید این 15 میلیون آدم، بعضی آدم های کمبغل اقل 100 نفر آدم خبرگیری میبیاد بعد حج رود. اگر بعضی دیگرش تا 1000 نفر پولدار باشد با بسیارتر آدم خبرگیری می زیارت می بیاد. وقتی که اینقدر آدم می بیاد، حتما همون مجلسی عایدی عبادت و عایدی اسلام می شود. یا آدمی از دین بی خبرم که به خاطر همین آدم رئیسی کارخانه‌ش است، یا آدم که همکارش است، یا همشهریش است، یا هم محلش است، یا خیشش است، حج رفته است، آمده است برای زیارت آمده است، همین آدم به دین دخل ندارد و لیکن به این آدم که علاقه‌مندی دارد زیارت حاجی آمده است، این چی میشنود؟ یا موضوع اسلامی میشه، یا آبی زمزم داده میشه، یا آبی زمزم میگیره مینوشد، یا دعا میکند یا دعا نمیکند. به هر حال یعنی حج ببینید تاثیر دارد به دیگرها هم، خاصتا در این زمانه که امروز حج رسانه‌ای شد. همه در اینترنت همین روزه کار حاجی ها رو دیده میشن. پیشی مردم فقط تصور میکردن اونجا غار بوده سو حجی که قبول شد، از همونجا صدا میبرن حجی فلانی قبول شد، گفته همین خیلی اعتقاد بود. بنابراین حج خیلی تأثیری بزرگ دارد و این جایگاهی بزرگ دارد در شریعت اسلام. باید حاجی ها اینو درک کنند. وقتی که مقصدی شما گرفتن ثواب بسیار هست و مقصدی شما نائل شدن به رضایت الله تعالی هست، شما از همین موضعش پرسید. یعنی رضایت الله تعالی ما از کجا میفهمیم؟ از قرآن و سنت میفهمیم. در کجا ثواب بسیار است؟ در قرآن و سنت معین شده که ثواب کدام عمل بهتر است و ثواب کدام عمل کمتر است، این شریعت بیان میکنه. بنابراین اگر مقصدی شما ثواب گرفتن باشد و مقصدتون اجر عظیم گرفتن باشد، پرسیده از شریعت کار کنید و همون اجرا کنید. آدم ها کردن گیرد، آدم ها گفتن گیرد، به خاطر آدم ها کنید. اگر یگان کار کرده نمیتونید، هر کاری که میکنید آدم ها معقول نمیکنه یک جاشه. بنابراین به خاطر آدم ها شده کار نکنید.